برو وای جا خالی میدن باید بشه بگیر. بابا کمت مثلا کلا آقا برام تو رو خدا زیاد دیگه توی این جاهای نازک نرو. افتادنم زیبا داشتم. کدومه؟ او پیران تو باز کن. جوجوری؟ اوی تو سر صورتون نخوره. نه گیر نمیکنه. آها برو وای جا خالی میدن باید بشه بگیر. بابا کمت مثلا کلا باشم از پشت گردنم افتاد. بگیر. نمیتونم خطرناکه. نمیتوانم. بذار بیافته زمین. برام از سنگم بدتر نمیخوام. جینمو پیدا نکردم که بدش کن. حاضر این نیمش نتونی ولی کلی من بترده. آره؟ بازم میخوای بچینی؟ من نماز نخوندم اما
دوتا اینجاست. تا اونجا مونده، سه تا اونجا مونده که نگو. برام ماشاءالله. نوشه جان. Antenum ya. Orada tufan mı var? گیلاس ها نچیدی؟ حالا میگه من نمیدونستم اینجا هم گیلاس تغییر خوردم. همین سه تاست؟ بله. بچینم؟ بچینم. اونا رو من برم بچینم. لطف میکنی. من دستم بنده.
اینم که نصف است. اوه گاز زد است. دهنی شده دیگه اون. حالا بده من اونی که دستته خدای نکرده یهو میره تو دهنت. یکی هم اینجا بوده. بیا. ها؟ چی؟ یکی هم اینجا تو بود. نمیدونم من ندیدم. اوه شکست؟ آه. شاخه؟ بفهمه رفت؟ اوه اونم از جا عجب جایی شکسته. آخ برام ببندی فکر کنم توش بخوره نه؟ ببند ضرر نداره شاید توش بخوره. چند تا شد؟ 3 تا 7 تا دونه از 2 تا درخت 7 تا دونه 7 تا دونه از 2 تا درخت. سیب سبز سیبش میرسید دیگه بابا دوست داره رسیده های اینا. بازم هست